ماه رمضان فرصت خیلی خوبی است دوستان عزیز، فرصت بسیار خوبی است. البته فرصت تبلیغ هست، فرصت تبیین هست، فرصت انس با مردم هست، فرصت کمک به فقرا هست اینها، لکن از همه اینها بالاتر فرصت تعبده، فرصت تقربه، فرصت روزه‌ای است که میگیرید، فرصت نشستن سر سفره رحمت الهی است، سر سفره ضیافت الهی است. این سفره ضیافتی که میگن، این ضیافت همین روزه شماست، همین نافله شماست، همین نماز شماست که به جا میارید. خب البته اعمال ماه رمضان خیلی زیاده. شما ملاحظه کنید اقبال سید ابن طاووس برای هر شبی چقدر اعمال، چقدر نمازهای مختلف گوناگون. اینها رو که ما واقعا بعضیمون قاصریم، بعضیمون جاهل به اهمیت این کارها هستیم، اون که حالا محل، لکن یه قدر متیقن‌هایی، قدر عقل‌هایی وجود دارد که اینها رو نباید از دست داد. سحر ماه رمضان همه پا میشن، این رو نباید این سحر رو از دست داد. سحر فرصت خیلی خوبی است. عرض کردیم مکرر که اگر ماها از سحر استفاده نکنیم، در این دنیای شلوغ وقت دیگری نداریم برای خلوت با خودمون، با دلمون، با خدای خودمون. واقعا وقتی باقی نمیمونه. گرفتاریم ما در این 24 ساعت، حالا چند ساعتش که خوابیم، اون ساعتهایی هم که بیدار هستیم گرفتاریم دیگه. هر کسی یه مشغولیتی داره، مشغولیت‌های مختلفی داره. اون فراغت‌هایی که وجود داشت امروز وجود ندارد. یعنی نقص زمانه نیست، طبیعت زمان است. بالاخره امروز وسایلی هست، زندگی ماشینی است، چیزهای پدیده‌هایی وجود داره امروز که این پدیده‌ها در گذشته وجود نداشته و گرفتاری زیاده. نمی شود در ایام روز، چرا اوحدی از مردم در حال حرکت، در حال معامله، در حال کار فنی، در حال کار با رایانه، در همه اوقات با خدای متعال مانوسند و مشغول ذکرند، ذکر دائم دارن. والذین هم فی صلاتهم دائمون. بعضیا اینجوری هستن که دائم در نمازند. حالا اونها که ما دستمون به دامن اونها نمیرسه، از اونها دوریم، هستن ولی کسانی اونجور. ما فرصتمون فقط سحر. واقعا اگر چنانچه سحر رو از دست بدیم دیگه واقعا فرصتی باقی نمیمانه. و اگر بشه ماه رمضان افطاری هم به تلامید رو بدید خوبه. ما کجاییم در این بحر تفکر؟ تو کجایی؟ خدا انشاءالله همه تون رو محفوظ بداره و السلام علیکم.